عید فطر رو به همه شما تبریک میگم. هموطنان عزیز و شورشگرانی که در تدارک قیام برای سرنگونی این رژیم هستید، یاران و اعضای مقاومت، مجاهدین خلق ایران، دلیران کانونهای شورشی، اشرف نشانها و زندانیان سیاسی، تبریک به مردممون در سراسر ایران که فطریه خونین آزادی رو پرداخته و میپردازند با 120,000 شهید راه آزادی، با 30,000 گل سرخ قتل عام شده و با تقدیم بیش از 1500 شهید در قیام آبان، با تقدیم 10 شهید در قیام سراوان و با رنج عظیمی که مردم ما از بیماری و از سیاست ضد بشری خامنه‌ای در گستراندن این بیماری میکشند. مرگ حدود 300,000 ایرانی مظلوم و فقر و بیکاری میلیون‌ها نفر دیگه بسیار بسیار تلخ و اندوهباره. اما از این عید نوید و مژده فطر رهایی مردم ایران به گوش میرسه. درسته که این عید رنگی از خون جگرها و اشکهای مردممون رو در خودش داره. درسته که خونین دل و دردمنده، اما از شکست نهایی ولایت فقیه خبر میده و این روز دور نیست. همین پیروزی و همین عبور سرفرازانه از آزمایش اراده ها این پیام رو داره که پیروزی انسان بر سرنوشت تیر و تار هم حتمیه. از این نظر عید فطر عید توانستن و بایستن است، یعنی که می توان و باید بر موانع درونی غلبه کرد، می توان و باید بر موانع سیاسی و اجتماعی و بر ستم و استبداد و بهره کشی غلبه کرد و می توان و باید رژیم ولایت فقیه را سرنگون کرد. در قنوت نماز عید فطر از خدا می خواهیم که ما را وارد کند به هر نیکی و فضیلتی که محمد و خاندان او رو وارد کرد. و ان تدخلنی فی کل خیر ادخلت فیه محمدن و آل محمد. و از او می‌خواهیم که ما را خارج سازد از همه شرها و بدیهایی که محمد و خاندان او رو از اون خارج کرد. و ان تخرجنی من کل سوء اخرجت منه محمدن و آل محمد. به راستی که این دعا زبان حال مردم زجر کشیده ایران است. نیکی و خوبی که پیامبر اسلام شاخص اونه رحمت و آزادیه، همون آزادی و رهایی که مردم ما تشنه و بیتاب اون هستند و براش فدیه های بسیار دادند. در نقطه مقابل کل سوء و تمامیت شر و پلیدی همانا حاکمیت ولایت فقیه که خروج و شورش علیه اون نه فقط دعای مردم ما بلکه موضوع قیام های اون هاست. و چنان که مسعود گفته، راستی کدام زشتی و سو بدتر از جاهلیت و ارتجاع حاکم بر ایران است؟ پس خدایا ما و خلق ما را از این زشتی تاریخی خارج کن. بار خدایا بین ما و این رژیم ضد بشری، ضد اسلامی و ضد ایرانی همیشه مرزهای سرخ آتشین و فروزان را برقرار نگهدار. بله، در این ماه رمضان و شب‌های قدر شما مجاهدین و کانونهای شورشی نقش مسیرهای خود
و سوگندهای خودتون رو در مداری بس متفاوت ترسیم کردید و قدر خود را رقم زدید تا رهاوردی بزرگ برای مردم ایران باشد و اون قدر مردم ایران و فطر رهایی مردم ایران از چنگال رژیم مستبد و خونریز آخوندیه تا خلق محروم و تحت سرکوب و بی سرپناه و بیمار و گرفتار در فقر و ناداری رو نجات بدهید و نجات بدهند. با اینکه سردمدار خوناشام رژیم همچنان مردم رو در مقابل این بیماری و تلفات هولناک اون بی‌دفاع گذاشته تا مانع طغیان قیام ها بشه، با این همه سراسر جامعه ایران در تب و تاب اعتراضه. امسال اجتماعات اعتراضی کارگران به مناسبت روز جهانی کارگر بیش از همیشه گسترده و برانگیخته بود. کم نیست اعتراضها و تظاهرات خشمگین مردم در نقاطی مثل الشتر یا سراوان که به مقابله مردم با پاسداران کشیده میشه. بازنشسته ها در ماه‌های اخیر بارها به اعتراضهای سراسری دست دادند. دانش آموزان در چند شهر ایران به اعتراض برخاستند و در بسیاری شهرها کانونهای شورشی این مشعلداران پیشتاز قیام بیوقفه در حال عملیات ضد اختناق هستند و آتش قیام ها رو فروزان نگه داشتند. بله، جامعه ما برای خروج از کل سو که حاکمیت آخوندیه عزم جزم کرده و بر آن است که فطر رهایی خود را نزدیک کند و این قطعاً محقق خواهد شد. هموطنان عزیز، خواهران و برادران گرامی، امروز رژیم آخوندی در چنان تنگنای مرگباری گرفتار شده که در تاریخچه این رژیم به ندرت سابقه داره. شعبده انتخابات ریاست جمهوری که در ماه آینده برگزار میشه به رغم ماهیت نمایشی اون حاکمیت آخوندها رو در موقعیت تهدیدآمیزی قرار میده. حتی اگه خامنه‌ای کاندیدای مطلوب خودش رو از صندوقها بیرون بیاره، رژیم رو در برابر قیامها شکننده تر و به سرنگونی نزدیک تر میکنه. همچنین تقلای رژیم در مذاکره بر سر سرنوشت توافق اتمی و موضوع تحریم ها در بنبسته. خامنه‌ای به لغو تحریم ها نیاز حیاتی داره. در این حال تن دادن به خواستها و شروط آمریکا و اروپا رو برای رژیم لرزانش خطرناک میدونه. از طرفی محکومیت قطعی دیپلمات روس رژیم در دادگاه بلژیک ضربه کاری بر این نظام آخوندی بود. تعادل درونی رژیم آشکارا به هم خورده. جنگ قدرت میان سران سپاه پاسداران بارز شده و ماجرای فایل صوتی ظریف و اعترافهای اون به حاکمیت مطلق جنگ و سرکوب بر تمام شئون سیاسی و دیپلماتیک و تبلیغاتی رژیم نشون میده که شقه و شکاف در نظام آخوندی مهار کردنی نیست. اقتصاد تحت کنترل رژیم در حال غرق شدنه و آخوندها راه حلی برای اون ندارند و موقعیت ولی فقیه آشکارا در حال افوله. همه این مخمسه ها رژیم رو تحت فشار قرار داده. اما مسئله مبرم رژیم بزرگتر از همه این هاست و اون خطر بزرگ سرنگونی این رژیم است. تندر قیام ها و نیروی عظیم شورش بسا قدرتمندتر
و مهیبتر از آبان 98 در کمین است. قیام و مقاومت مردم ایران است که سرنوشت و آینده ایران و مردم ایران و رژیم ایران را تعیین می کند. و درست به همین دلیل آخوندها به انواع شیادی‌ها و فریبکاری‌های تبلیغاتی و اطلاعاتی و جنگ روانی رو آوردند تا چشمانداز سقوط حتمی رژیم خود رو به تأخیر بندازند. اونها تلاش میکنند این اوهام ارتجاعی رو جا بندازن که مبارزه برای برانداختن رژیم و دگرگونی اوضاع سیاسی و اجتماعی امکان پذیر نیست و فایده‌ای نداره. مهمترین تلاش رژیم در این زمینه کارزار عظیم پخش دروغ و افترا علیه مجاهدین و مقاومت ایران است. انتشار کتاب‌های متعدد و تولید و پخش انواع فیلم‌ها و سریال‌ها برای مخدوش کردن چهره مقاومت ایران و تاریخچه این جنبش، بله همه برای این هدفه که وانمود کنه آلترناتیوی در کار نیست و ادامه حاکمیت همین رژیم با همه پلیدی‌های اون بهتره. اما به رغم همه تلاش‌های جنون‌آسای رژیم، شورشگران آزادی پیروزی می‌سازند و بر همه دسیسه‌ها غلبه می‌کنند. و چنان که مسعود در پیام نوروزی خودش گفت، باید روزی نو و فصلی نو را آغاز کنیم. نباید تسلیم شد، باید به پا خاست و به هر قیمت شورش و قیام کرد. در سال 1400 چنین فرصت و میدان و پشتوانه‌ای برای خامنه‌ای و رژیمش متصور نیست. شورشگران و قیام آفرینان باید پیشی بگیرند. بله، فکر رهایی و آزادی مردم ایران در راه است و به پشتوانه نسل شورشگر، کانونهای شورشی و ارتش آزادی هیولای سرکوب و اختناق را منکوب خود خواهد کرد. قلعه های سیاه ارتجاع و سالوس و ریا را فرو خواهد ریخت. ایران را آزاد می کند و صلح و آرامش را به منطقه و جهان باز می گرداند.